یک انگیزه وجود داره در بین انگیزه های آدم که میتونه انگیزه های آدم رو درست بکنه انگیزه های آدم. اون انگیزه چیه؟ انگیزه مثل بقیه نبودن. مثل بقیه زندگی کرد، مثل بقیه مرد. چه سخن ننگی نیست برای تک تک شمایی که تو این جلسه نشستید. مثل بقیه نباش، متفاوت باش. یک آدم معمولی بود مثل بقیه. هر موقع گرسنه میشد غذا میخورد مثل بقیه. تا جایی که جا داشت میخورد مثل بقیه. خسته میشد میافتاد میخوابید مثل بقیه. تا وقتی که جا داشت بخوابه دمر میخوابید مثل بقیه. بلند میشد حال هیچی رو نداشت مثل بقیه. کم کم 10-11 صبح به هوش میومد مثل بقیه. به شهواتش وابسته بود مثل بقیه. با تشویق قش میکرد مثل بقیه. مثل سین و گاف میترسید از اینکه کسی مسخرش بکنه مثل بقیه. ذلیل تمسخرها و تشویقهای دیگران بود مثل بقیه. شهوتران بود مثل بقیه. حسود بود مثل بقیه. بخیل بود مثل بقیه. بدبخت بود مثل بقیه. جهنم رفت مثل بقیه. تو هم مثل بقیه ای؟ الکی که نمیشه متفاوت باشیم. آقا بیا متفاوت باشیم. چیکار کنیم؟ بعد رو دستامون راه بریم. نمیشه که الکی متفاوت بخوای باشی. همین جنگولک بازیایی که تو موده ها مثلا پیش میاد. شورش که نمیخوایم بکنیم. مبنا باید داشته باشیم. مبنا بهت میگم عزیز من، مبنا بهت میگم تا 10 نسلت آتیش بگیره. این جمله حضرت امام رو نگاه بکنید. انقلاب مردم ایران نقطه شروع انقلاب بزرگ جهان اسلام به پرچمداری حضرت حجت ارواحنا فدا هست که خداوند بر همه مسلمانان و جهانیان منت نهد و ظهور و فرجش را در عصر حاضر قرار دهد. مسائل اقتصادی و مادی اگر لحظه ای مسئولین را از وظیفه‌ای که بر عهده دارند منصرف کند، خطری بزرگ و خیانتی سهمگین را به دنبال دارد. باید دولت جمهوری اسلامی تمام سعی و توان خود را در اداره هرچه بهتر مردم بنماید، ولی این بدان معنا نیست که آنها را از اهداف عظیم انقلاب که ایجاد حکومت جهانی اسلام است منصرف کنند. ما منتظر انقلاب آقای امام زمان علیه السلام هستیم. ما کار داریم. ما با جهانیان کار داریم. شماهایی که اینجا نشستید چند نفرتون حرف جهانی دارید؟ زبان مردم منطقه رو چند نفرتون بلدید؟ زبان مردم فرانسه و انگلستان و آلمان رو چند نفرتون بلدید؟ چند نفرتون بلدید به زبان مردم آمریکای لاتین حرف بزنید؟ دورترین نقاط آفریقا من رفتم، نمیدونم تشنن. هر کجای جهان که میری، ژاپن، روسیه، چین، برو این طرف تا بری شمال آمریکا، جنوب آمریکا، نه همه تشنه مان. کارمون اینه. استعدادشو دادیم. پیغمبر اکرم وعدشو دادن. زشت تو ایرانی در اندازه های فرمایشات پیغمبر اکرم نباشی. کسی اینجوری نیست، مرده است. یه شغل ورداری برای خودت شروع کنی به کار کردن، نون در بیاری، پول در بیاری. به فکر آقای امام زمان علیه السلام باشی. یه کلمه‌ای دارن آقای بهجت، این رو هم برای شما بخونم. فرمود هر کدام در فکر حوایج شخصی خود هستیم و به فکر آن حضرت که نفعش به همه برمیگردد و از اهم ضروریات است نیستیم. ای کاش می نشستیم و درباره اینکه حضرت غائب چه وقت ظهور می کند با هم گفتگو می کردیم تا لااقل از منتظرین فرج باشیم. اولش می فرماید که ما مثلا به فکر حضرت نیستیم.
لااقل از منتظرینش باشیم. معلوم میشه منتظر بودن لااقلیه. مقدمه ساز باید باشی. یادم هست در سال 62 63 چه زجه‌ای میزدن بچه‌ها با این حرفا. گفتیم ابن الحسن، ما اگه مردیم رو زمین افتادیم تو نیومدی بالای سر ما گریه بکنی و نگی کمرم شکست از رفتن تو، زندگی ما به چه دردی میخوره؟ اون دیگه چه ارزشی داره ما زندگی؟ از حضرت بخواید. و من مثل بقیه نمیخوام ازدواج کنم، شغل پیدا کنم، زندگی کنم، بمیرم. تلخه برام. مثل بقیه نمیخوام ازدواج کنم، شغل پیدا کنم، زندگی کنم، بمیرم. تلخه برام. مثل بقیه بودن برای انسان با شرف ننگ ابدیه. برای اینکه نیاتت مخلصانه بشه، انگیزت رو بتونی کنترل بکنی، این ننگ رو به خودت نخر مثل بقیه بشو. تو در روحت هست این انگیزه که دوست نداری مثل بقیه باشی. مثل بقیه نباش، متفاوت باش.